برای اولین بار که میبینی، به خصوص اولین بار، مطمئنم واسط عادی نیست. شوکه میشی و با خودت میگی این امکان نداره، مگه میشه؟ حداقل برای من که اینطوری بود. دیدن سگی که یه پاش قطع شد و داره روی 3 تا دست و پا راه میره. اول از همه غم تمام وجودمو گرفت. سنم خیلی کم بود. حدوداً 16 سالم بود. من یه ویژگی خیلی بد دارم. اونم این که خیلی زود خودمو تو شرایط اون حیوان آسیب دیده‌ای که میبینم قرار میدم و گرفتار آسیب روحی میشم. حالا برای رهایی خودم از اون آسیب روحی تا اون حیوان خوشبخت عالم نکنم بیخیال نمیشم که نمیشم. ظاهرش منو یاد ویژگی ماشین زانتیا مینداخت. ماشینی که میتونه روی 3 چرخ حرکت کنه. پس اسم زانی رو واسش انتخاب کردم و هر روز که میگذشت بیشتر عاشقش میشدم. یه پاشو به خاطر تصادف از دست داده بود. اما خنده روترین بچه پناهگاه بود. هر روز که میدیدمش گوشه ذهنم یه زندگی رویایی واسش میساختم که بیشک لیاقتشو داشت. روزهای زیادی رو با زانی گذروندم و چون یک پا نداشت تمام قلب و مغز و روحمو درگیر کرده بود. برهه‌ای از زمان روستایی‌ها مدام تهدید می‌کردند که بساط پناهگاهتون رو جمع کنید و از اینجا برید، چون فرشته‌ها از خونه‌های ما دور شدن. اونم پناهگاهی که صدها متر از خونه‌های درب و داغون روستاییشون دورتر بود. گفتن اگر جمع نکنید حتما بلایی سر شما و سگ‌هاتون میاریم. خلاصه که تهدید پشت تهدید. تا اینکه یه شب به پناهگاه حمله کردن و سگ‌ها رو زدن. دیوارا رو هم نابود کردن. صبح که از موضوع باخبر شدم سریع به پناهگاه رفتم و دنیا روی سرم خراب شد. به زانی لگد زده بودن. سگی که معلولیت داشت و به سختی با 3 تا پا حرکت میکرد حالا به کل راه نمیرفت.
درمانش رو آغاز کردیم و روزهای زیادی زمان برد تا تونستیم مجدد سرپاش کنیم. اما روستایی‌ها التیماتوم آخر رو داده بودن که باید از این منطقه برید و چاره جز تخلیه پناهگاه نداشتیم. خلاصه اینکه شبانه روز کار کردیم تا در آخر یه زمین جدید اجاره کردیم. فوراً امکانات اولیه رو برای ورود سگ‌ها فراهم کردیم. و در نهایت زانی و تمامی سگ‌های پناهگاه رو به زمین جدید انتقال دادیم. در بهمن ماه 1391 در پناهگاه جدید به آرامش نسبی رسیدم و به زانی قول دادم که به زودی دنیاشو تغییر میدم. سرانجام رویایی که برای زانی در سر داشتم به واقعیت نزدیک شد. تلاشام جواب داد و برای زانی در آلمان سرپرستی بی‌نظیر پیدا شد و قرار شد پس از 5 سال از هم جدا بشیم. لحظه جدایی از زانی سخت ترین لحظه برای من بود که البته عاشقانه سالها در انتظار این لحظه بودم. روز سفر فرا رسید و زانی رو به فرودگاه بردم و برای همیشه زانی ایران رو به مقصد خوشبختی و آزادی در آلمان ترک کرد. یک زن آلمانی بی‌نظیر زانی رو با معلولیتی که داشت پذیرفت و درس بزرگی به بسیاری از ایرانی ها داد. اونم این که ای ایرانی، به دنبال نژاد پرستی نباش و فرهنگ به سرپرستی گرفتن و از من آلمانی یاد بگیر. زانی زندگی رویایی خودش رو تو آلمان شروع کرده بود که پس از یه مدت کوتاه سرپرستش متوجه یک اختلال حرکتی تو راه رفتن این بچه میشه که پس از بررسی متوجه شدیم این آسیب ناشی از لگدیه که روستایی‌ها تو شب حمله‌ای که به پناهگاه داشتن به اون وارد کرده بودن. کمر و پای زانی آسیب دیده بود و به همین خاطر آلمانیا پای اون رو جراحی کردن و بعد از اون آب درمانی رو واسه شروع کردن. خوشبختانه درمان‌ها رضایت بخش بود. زانی پس از بهبودی تو مزرعه زیبای سرپرست آلمانیش زندگی میکرد. مزرعه‌ای که بسیاری از حیواناتش از کشتارگاه‌ها و لبه تیغ نجات پیدا کرده بودند. سرانجام زانی پس از 11 سال زندگی شاهانه کنار سرپرست بی‌نظیرش در اسفند 1402 بر اثر کهولت سن پر کشید و آرزوی دیدار دوباره با او در دلم ماند.